به نام خالق قلم. رمان هرمیس به نویسندگی خانم پگاه رستمی‌فرد. گوینده لینا قوام. ارائه شده توسط کافه تکرمان. قسمت 20. نبود. جاش خالی بود. بازم به یاد آوردم. حالا باید به طرف در حیاط می‌دویدم. حالا باید می‌دویدم و بعد از اینکه زانوام زخمی میشد نمی‌رسیدم. هرگز نمی‌رسیدم. به طرف در دویدم. اما ناگهان ایستادم و ضمیر ناخودآگاهم نگاه و توجه و همه چیزم رو به طرف در نیمه باز حمام کشوند. نمیدونم چرا، اما باید از اول اونجا رو نگاه می‌کردم. نمیدونم کدوم بی همه چیزی میگفت که میلاد اونجاست. قدمام سست و آروم شدن و به طرف حمام رفتم. با ترس، با لرز. پشت در ایستادم و آروم در رو باز کردم. تاریک بود. تازه داشتم به حضور اون بی همه چیز که در گوشم دروغ میخوند شک میکردم. که بی اختیار دستم به طرف پریز برق رفت و با روشن شدن فضای حمام هر دو دستم رو روی دهنم گذاشتم و با تمام وجودم جیغ کشیدم. جیغی به معنای پایان. 2 هفته بعد. هرمیس. به محض اینکه وارد سالن شدیم، فرزام فراموش کرد که همراهیم داشته و به همراه صاحبخونه از من و سعید دور شد. با علامتی که به سعید دادم، اونم از من فاصله گرفت و گوشه‌ای از سالن، جایی که در معرض دید من باشه، روی صندلی نشست. از حاشیه سالن مشغول قدم زدن و گشتن به دنبال بهین شدم. اون شرایط به همون اندازه که خیالم رو راحت می‌کرد، کارم رو هم سخت کرده بود. یه نگاه به اطراف انداختم و بعد از کشیدن یه نفس عمیق یا کلافه، دستامو بغل کردم و به دیوار تکیه دادم. خیره شده بودم به رقصنده‌های مرکز سالن. شاید میشد بین اونا پیداش کرد. صدای موسیقی داشت سرم رو منفجر می‌کرد. این دیگه چه سبکی بود؟ یه ریتم یه نواخت و بی مفهوم که گوپ گوپ فقط میکوبید. گهگاهی هم یه انسان بیمزه وسط میپرید با گفتن کلمات جلف و جوونفهم خودنمایی میکرد. صاحب این سبک، یه سبک مسخره موسیقی، کدوم آدم جو زده‌ای بود؟ از کجا پیدا شده بود که اینطور آرامش مردم رو بگیره؟ موسیقی که نه، بیشتر به نسیم دربان جهنم شباهت داشت. نگاهی به سعید که از من فاصله داشت و نگاهش منتظر بود و به من دوخته شده بود انداختم و خواستم برای پیدا کردن بهین وارد جمعیت بشم که چشمم به دختری با مشخصات مورد نظرم افتاد. روی یکی از پله‌هایی که به طرف طبقه بالای ساختمون هدایت می‌شد نشسته بود و تو دنیای خودش سیر می‌کرد. سرش پایین بود و موهای لختی که در رنگ به رنگ شدن فضا می‌درخشید از دو طرف صورتش آویزون شده بود و صورتش رو پوشونده بود. صورتش به خوبی پیدا نبود، اما حدس می‌زدم که خودش باشه. به اطراف نگاه کردم. چند قدم به طرفش برداشتم. انگار حال خوشی نداشت. چیزی استفاده کرده بود و یا حال روحیش خوب نبود، نمیدونم. فقط تو اون شرایط تونستم تشخیص بدم که برعکس همه کسایی که در اون جشن مشغول شادی کردن بودن، اون یه نفر برای فرار از غمش به اون مکان پناه آورده بود. هنوز مطمئن نبودم که خودش باشه. داشتم جلوتر میرفتم که در اثر برخورد کفش دختری که داشت از پله‌ها بالا میرفت با اون، سرشو بلند کرد. به دختر نگاه کرد. چشای نیمه بازش رو شناختم. خودش بود. شبای زیادی رو تا صبح به عکسش خیره شده بودم. خودش بود. نه حالش شبیه به کسایی که به مهمونی میرن بود و نه لباسش. یه مانتوی کوتاه کرم رنگ و شلوار جین و شالی نازک که روی شونش افتاده بود. روی پله نشسته بود و با خودش خلوت کرده بود. حالا که شناخته بودمش دیگه نیازی برای پیشتر رفتن ندیدم. برگشتم و به سعید نگاه کردم. هنوز منتظر بود.
با اشاره بهین رو بهش نشون دادم و خودم با خیال آسوده گوشه از سالن، جایی که بتونم به خوبی ببینمشون، نشستم. با دیدن فرزام که یه پارتنر پیدا کرده و مشغول رقصیدن بود، گوشه لبم لبخندی نشست. دیدم که سعید کنارش نشست و چند کلمه کنار گوشش خوند. خودم به سعید آنتن میدادم. خوب میدونستم چی میگه. کلافگی بهین رو هم میدیدم. دختری مثل اون حتما با این رفتار احساس مزاحمت میکرد و کلافه میشد. و من باز فرمان ادامه دادن دادم. بالاخره صبرش به سر رسید و از روی پلا بلند شد و همزمان با بلند شدنش سعید شروع کرد به عقب رفتن، دستش رو به نرده ها گرفتن و عقب از پله ها بالا میرفت. داشت کار من از تختر میکرد. با این حال منم از جام بلند شدم و کمی بیشتر رفتم. بهین سرعتش رو زیاد کرد و سعید میدونست که نباید از دستش بده. یه لحظه متوجه نگاه فرزام شدم که با نگاه من گره خورد. با سر بهش علامت دادم و جدا شدنش از جمع رقصنده ها رو دیدم. به طرف پله ها به راه افتادم و وقتی که بهین و سعید کاملا از راه پله ها جدا شدن و به طبقه بالا رسیدن، وارد راه پله ها شدم. طبقه بالا به نسبت ساکت تر بود. در انتهای راه پله کنار دیوار ایستادم و بدون اینکه اجازه بدم بهین منو ببینه به اونها چشم دوختم. سعید محکم مچ دست بهین رو در دست گرفته بود و در میان مقاومت‌های بی اثر بهین حرفای مسخره‌ای در گوشش می‌خوند. دست از سرم بردار لعنتی. دستش رو از دست سعید بیرون کشید و خواست به راه پله برگرده که سعید از پشت شونه‌هاشو گرفت و همین که خواست حرفی بزنه من مقابلش ظاهر شدم. از همون لحظه اول نگاه غافلگیر بهین رو دیدم، اما اون رو ندیده گرفتم و یه مشت محکم تو صورت سعید خالی کردم که آخ بلندی گفت و محکم به دیوار برخورد کرد و طبق نقشه اقدام دیگه ای نکرد. به چشمای گرد شده بهین نگاه کردم، با یه لبخند یه طرفه در گوشش گفتم آقای ماهانی خبر دارن که دخترشون کجا هستن و چه خطراتی تهدیدشون میکنه؟ نگاه غافلگیرش از صورتم جدا نمیشد. خیره نگاه میکرد و من با تحلیل اون نگاه هر لحظه خودم رو به هدف نزدیکتر میدیدم. تشریف بیارین من میرسونمتون. بالاخره دهن باز کرد و گفت نه نمیخوام برم خونه. هر جایی که میخواین میبرمتون، اما اینجا محیط مناسب برای دختر، اونم با شرایط شما نیست. نگاهش داشت رنگ اعتماد میگرفت. داشتم نزدیک و نزدیکتر میشدم. قبل از اینکه به اون فرصت فکر کردن بدم به طرف راه پله به راه افتادم و احساس میکردم که آروم آروم به دنبالم میاد. از ساختمون خارج شدیم و بدون هیچ حرفی تا کنار ماشین پیش رفتیم. در رو براش باز کردم و منتظر موندم تا سوار بشه. لحظه آخر نگاهی به چشمم انداخت و آرام سوار شد. در رو بستم و بعد از دور زدن ماشین خودم هم سوار شدم و به راه افتادم. مثل اینکه حالتون خوب نیست. خودم میدونستم دقیقاً چه مرگشه. بوی الکل کل ماشین رو برداشته بود. چیز مهمی نیست. اتفاقاً توی جامعه شما موضوع مهمی به حساب میاد. انتظار دیدن دختری با کمالات شما رو تو مهمونی نداشتم. از اون بدتر با این وضعیت. نگاش کردم. سرشو پایین انداخته بود و از چشماش احساس میکردم که هر لحظه ممکنه از گریه منفجر بشه. جایی به خصوصی میخواین برین؟ هر جایی غیر از خونه. پس مشکل از خونه بود. باید حدسشو میزدم. اما پیش بینی این که این یکی رو واقعا نداشتم. وگرنه به دایی میگفتم که با ویلیام بیرون بره و خونه رو خالی بگذاره. باشه. به هر حال با این وضعیت بهتره که امشب به خونه بر نگردیم. باز نگاش کردم. سرش هنوز پایین بود و چشمای زیباش پر از اشک. این حال زیباییش رو به چندین برابر رسونده بود. سکوتو ترجیح دادم و بعد از تصمیم گیری برای مکانی مناسب مسیر حرکتم رو به مقصد اون پیش گرفتم.
فرصت کافی برای فکر کردن نداشتم. نمیدونستم بردن بهین به خونه‌ای که میخواستم جایی برای آرامشم باشه درسته یا نه. اما در اون لحظه فکری بهتر از این به ذهنم نمیرسید.